7 آسمان، 7 اقلیم، 7 دریا، 7 فرشته مقرب، 7 گناه کبیره و عجایب هفتگانه برای همه ما آشنا هستند و همه به خوبی می‌دونیم که عدد 7 در اسطوره شناسی، تاریخ و فرهنگ نقشی کلیدی داره. اما چرا 7 به عددی مقدس و مقیاسی جهانی تبدیل شده؟ چرا به جای 7 آسمان 8 یا 6 آسمان نداشتیم؟ و چرا ماه رو به 4 هفته تقسیم می‌کنیم و چرا گناه بزرگ دیگری مثل دروغ 7 گناه کبیره یهودیان رو به 8 گناه تبدیل نکرده؟ اونچه مسلمه تقدس اعداد قدمتی طولانی در تاریخ بشر دارن. به عنوان مثال اهمیت عدد 3 رو از زمان مصر باستان مشاهده می‌کنیم. چرا که عدد 3 پیوندی با مفهوم خانواده که از پدر، مادر و فرزند تشکیل شده برقرار میکنه. و چون خانواده به عنوان شالوده تمامی نظام‌های اجتماعی اهمیتی نمادین داره، تقدس بخشیدن به عدد 3 طبیعی به نظر میرسه. به همین دلیل رد پای اون بر خدایان یونانی، رومی و حتی مسیحیت باقی مونده. اما دلیل اهمیت عدد 7 کمی پیچیده تره و جدای از تفاسیری که بعدها به اون اضافه شده، به نظر میرسه ریشه تقدس عدد 7 به 2 خاستگاه برمیگرده. خاستگاه اول عصب شناسان است. مغز انسان در همه ابعاد حسیش 6 محرک رو به راحتی تشخیص میده. اما در پردازش محرک هفتم به مشکل برمیخوره. به عنوان مثال انسان 6 صدا رو همزمان تشخیص میده. اما با اضافه شدن صدای هفتم تفکیک اونها از یکدیگه به راحتی امکان پذیر نیست و صدایی مثل همهمه به گوش میرسه. درباره حواس دیگه هم با کمی اختلاف شرایط این گونه است. به همین دلیل برای انسان باستانی 7 عددی شمارش ناپذیر، مرموز و ناشناخته بود. اما خاستگاه دیگه به ستاره شناسی مربوطه. یعنی هنگامی که عدد 7 در پیوند با 7 اختر مقدس میشه. این باور که 7 اختر مهم در آسمان وجود داره، در ابتدای هزاره اول پیش از میلاد در میان قبایل آریایی ساکن ایران زمین پدیدار شد. و در قرن ششم و هفتم پیش از میلاد با سیطره دولت ماد و پارس بر سرزمین‌های همسایه در تمدن‌های دیگه هم وامگیری میشه. البته تا قبل از اون منجمان تونسته بودن 5 اختر یعنی خورشید، ماه، تیر، ناهید و بهرام رو رصد کنند و به همین دلیل مدتها عدد 5 جایگاهی قدسی داشته که نشونه‌های اونو در گاهان زرتشت، متون مانوی و حتی تا دوران اسلامی هم مشاهده می‌کنیم. اما زمانی که برای اولین بار در ایران شرقی ستاره شناسان موفق شدند کیوان و برجیس رو رصد کنند، شمار اختران به 7 عدد افزایش پیدا میکنه و چرخشی بنیادی در رمزگذاری آسمان پدید میاد که در این چارچوب هر اختر با ایزدی همسان میشه و اون چه مشخصه این رصد باید به دست مهرپرستان انجام شده باشه. چرا که مهمترین اختر یعنی خورشید همون ایزد اصلی اونها یعنی مهره. به این ترتیب مفهوم 7 اختر به وسیله مهرپرستان چهارچوبی دینی پیدا میکنه و مضمون کلی اون به دین زرتشتی نفوذ کرده و به وسیله اون شاخه شاخه شده و گسترش پیدا کرده و حتی در عرفان اسلامی به حیات خودش ادامه میده. از طرفی با کوچ آریایی‌ها به ایران غربی وارد بابل شده و به درون فرهنگ سامی و ادیان ابراهیمی و حتی یونانی هم نفوذ میکنه که با وامگیری گسترده مسیحیت از شاخه رومی آیین مهر در اروپا رواج چشمگیرتری پیدا میکنه. در حالی که این مفهوم از همون ایران شرقی به چین هم راه پیدا کرده. پس تقدس عدد 7 مسیری طولانی و پرپیچ و خم رو در میان فرهنگ‌های مختلف پشت سر گذاشته و با هر تبادل فرهنگی معنایی تازه به اون اضافه شده تا اینکه وقتی امروز
ما با 7 خان رستم و 7 شهر عشق و داستان‌هایی از این دست مواجه میشیم، پی میبریم که چرا این داستان‌ها مانند اختری درخشان در آسمان فرهنگ می‌درخشند و ما باید چون ستاره شناسان باستانی ایران زمین این اختران رو رصد کرده و رمزگشایی و دوباره رمزگذاری کنیم.